سلام، خدا کنه که جور و صحتمند و سر حال بوده باشین. امروز میریم در مورد بیت کوین و ارزهای دیجیتال یک تحلیل می داشته باشیم. این که قیمت ایتریوم در آینده میتونه تا کجا رشد بکنه. شما که میبینید نقره خیلی زیاد رشد کرده، میبینید طلا خیلی زیاد رشد کرده، همشون ایتریج زدن و استاک آمریکا همشون ایتریج زده. فقط بیت کوین مونده که ایتریج نزده. حالا چی پشت پرده است و تا چی حد ما میتونیم صبر بکنیم؟ آیا کدام سیگنال خوب برای خرید است یا سیگنال خوب برای فروش است؟ اینکه موقع خوب رسیده برای خرید یا نه. امروز در لابلای ویدیو برای شما نکات را خاطر آموزش دادم که برای شما کمک میکنه که بتونین روند پیدا بکنید و از تجربیات خود برای شما میگم. اگر از قسم ویدیو خوشتون میاد حتما ویدیو را لایک بکنین و ما را سابسکرایب داشته باشین و این ویدیو را با دوستاتون و کسایی که ترید میکنن حتما شیر بکنید تا اونام از این مطالعه باشن. اولتر از همه ما بیت کوین داریم که در منطقه تقاضای خود رسیده و امکان زیاد میره که از این منطقه رشد بکنه یا این که آخرین بار به قیمت 79000 80000 ببینیم، بعدش بازار چی بکنه؟ از اینجا رشد بکنه رو بالا. اگر این که اتفاق نیفتاد از اینجا میتونه که بازار بالا بره. اگر این اتفاق افتاد میتونه که قیمتای بین 77000 تا قیمت 80000 دلار آمریکایی را بیت کوین ببینه و بعد از او بیت کوین میتونه که روند صعودی خود آغاز بکنه. به نظر من این است که وقتی بازار سهام آمریکا رشد میکنه، بازار کریپتو همچنان پشت سرش باید رشد بکنه. ولی اگه زمانی که کریپتو رشد نمیکنه، بازار سهام رشد میکنه، پس اینجا ما اتوماتیک متوجه میشیم که کاسه زیر نیم کاسه هست و میتونه بازار انقریب رشد بکنه. چون همیشه وقت اگر ما چارت S&P 500 و چارت های دیگر رو ببینیم، همیشه وقت بعد از صعودی بازار استاک آمریکا بیت کوین هم رشد کرده و زمانی که بیت کوین رشد میکنه، ایتریوم هم رشد میکنه، آلت کوین هم رشد میکنه. ولی فعلا به نظر من از اینکه پولایتون وارد آلت کوین ها بسازن که ریسکش بسیار بلندتر است، بیارین پولایتون بالای ایتریوم و بیت کوین سرمایه گذاری بکنید. اولتر از هم اول بیت کوین بالا میره، ایتریوم بالا میره و بعدش آلت کوین ها بلند خواهد رفت. شاید هم هرگز هیچ کدام از جا بلند نره. از خاطر همیشه وقت معلومات خودتون پیدا بکنید. دلار اگر ببینیم روندش نزولی است و فعلا شاید به کف بعدی برای خود بسازه. اگر اینکه کف بعدی برای خود دلار بسازه، به این معنی که ارزش دلار در بازار جهانی پایین میره، ارزش یورو مثلا بلند خواهد رفت و در مقابل خرید و فروش داد و ستدها همه چیز ارزانتر میشه به خاطر ارزش دلار پایین رفته و مردم دوست دارن که پول خود برن وارد سهام بکنن، وارد طلا بکنن، وارد نقره بکنن. نقره رو میبینین که چه رقم رشد کرده رویسته. نقره رشد کرد، طلا رشد کرد، ایتریوم و بیت کوین رشد نکرده و ما منتظر هستیم که چی وقت میتونه این رشد بکنه و خیلی هم خوشبین هستیم در مقابله بازار. البته اینا براتون بگم، همیشه وقت بازار زمانی که سرخ می باشه و کلی طرز داره، بازار زمان خوب برای خرید می باشه. حالا اگر مثلا اینجا رو تماشا بکنین، CMC Crypto Fear and Greed Index 28 است، یعنی مردم هنوز هم داخل طرز هستن، ترسیده رو هستن که آیا بیت کوین بخرن یا نه. و زمان ایمیل طرف سرخ، زمانی که مردم بدون از اینکه چه قسم براتون بگم فایده باشن، یعنی عجله‌ای میفروشن، مارکت میفروشن و اصلا قصهش نیست، بسیارا با نقص میفروشن، بسیارا با فایده میفروشن، اصلا لیمیت نمیگذارن و اینا میان داده را داخل صرافی‌ها جمع میکنن. فروش‌های ناگهانی، فروش‌هایی که از ترس به وجود آمده و مثلا یک نفر یک جایی مثلا بیت کوین خودم میفروشه، آلت کوین خودم میفروشه، ایرم یک جایی وقتی میفروشن، اینا متوجه میشن که اینجا یه آدم از ترس فروختن، نه از کدام چیز دیگه. و این وقتی الگوات تکرار میشن، صدها هزارها میلیون ها نفری کار انجام میده، پس ایندکس یا نمای یا نمودار ترس و طمع میره و طرف سرخ یا طرف سبز میره. و زمانی که سبز میشه به این معنی که کسی که مثلا 1 لک USDT داره، تمام 1 لک USDT خود در ظرف 1 دقیقه کلش میره میخره، مثلا انتظار نمیکشه، نمیکنه مثلا 20000 بندازه، 20000 دیگه پشت سر بکاپ بونه، 20000 دیگه با قسمی نمیکنه، یک جایی میره میخره. وقتی میخرن نمودار میره به طرف سبز میره، یعنی که مردم عجیب و غریب خریدار هستن. از اون خاطر وقت باید بترسین و فعلا نباید بترسین، برعکس باید کار بکنید. زمانی که بازار در ترس است نترسیم، زمانی که بازار در سبز است باید بترسیم. زمان سبز فروش است، زمان سرخ خرید است همیشه. حالا اگر ببینین قیمت بیت کوین اینجا ولومش 58 میلیارد رسید، 84000 دلار آمریکایی رسید و فعلا است قیمت هر واحد بیت کوین 88000 دلار آمریکایی که با 19 میلیارد ولوم و فعلا هم به خاطر کریسمس و سال نو است و خاطر ما ولوم خاص داخل بازار نداریم. یعنی ولوم مثل سابق 90 میلیون، 100 میلیون، 80 میلیون ببخشید میلیاردکی ما نداریم، فعلا کم شده. و فعلا هم اگر ببینیم همین چارت که برای شما اینجا گرفتیم، اینجا ببینید وقتی مردم ترسیده یک بار دو بار، وقتی ترسیده قیمت رفته پس دوباره بالا. قیمت ببینید 1 لک چند شده؟ 1 لک و 4000 از ترس قبلی. اینجا مثلا مردم در ترس در فیر بوده، در 35 بوده، قیمت رفته از 54000 قیمت بیت کوین رفته به چند؟ به قیمت 98000 دلار آمریکایی.
اینجا مثلا از چند 82,000 رفته به چند به 1,04,000 دلار آمریکایی. اینجا وقتی که ترسیدن قیمت از 18 از 25,000 کجا رسید به سبز اگر اینجا بگیریم میشه 41,000 دلار آمریکایی، اگر اینجا بگیریم میشه 68,000 دلار آمریکایی و اینجا اگر ببینیم 1,23,000 دلار آمریکایی شده. قبلش هم بوده 82,000 دلار آمریکایی بوده و به این شکل ما میتونیم بفهمیم که اینجا ما اگر بخریم منتظر باشیم حتما ما سبزی رو میبینیم و اونجا پس دوباره میفروشیم به فایده. فقط یک اندیکاتور یا فقط یک سفر اگر شما بتونید درست تحلیل بکنید میتونید به این شکل به این سادگی بتونید از این فایده بگیرید. همچنین ولیوم میبینید از این زمانی که قیمت ها بالا رفته ولیوم هم همچون در حالت رشد بوده. اینجا پایین رنگ سیاه میبینید بیت کوین ولیوم میبینید ولیوم آساستا بالاتر شده. اینجا یک ولیوم عجیب غریبی داشتیم 181 میلیارد دلار در یک روز، اینجا مثلا 110 میلیارد دلار در یک روز داشتیم و اینجا هم ولیومای بوده که رو به بالاست. وقتی ولیوم رو به بالا میشه به این معنی که خرید و فروش زیاد است. وقتی خرید و فروش زیاد باشه احتمال از این قیمت بالا بره بیشتر است چون خریدارا ناگهانی من میگه دست به خرید میزنن. این هم از این است که اکستریم فی در 22 نوامبر ماه گذشته بود و گریدش هم در 23 می 2025 بود که 76 بود. این منطقه بود کلگیش 76 مثلا اینجا با 88 از فعلا. اوکی و این بود من مورد از که ترس و طمع چقدر تاثیرگذار است و چقدر شما میتونید از استفاده بکنید. حالا اگه به این دانه‌های صرافی رو ببینید چرا مثلا من سعودی هستم در مقابل بازار فعلی تمامی که همگی در مقابل فعلا بازار میگن که بازار نزولی است و این آن است ولی من سعودی هستم به خاطر که چیزایی که من دیده رایستم اینجا برای من نشان دهنده ازی است که بازار نزولی نیست و بازار سعودی است. دانه‌ها روز به روز کم شده رایسته و قیمت‌ها بالا رفته رایسته. البته قیمت‌های بلند مدت من برای شما میگم اینجا قیمت بوده بالانس مثلا 3.43 میلیون دلار بیت کوین بوده و قیمت 42,000 بوده و حالا چند شده قیمت 87,000 دانه‌های بیت کوین به 2.50 میلیون دلار رسیده. یعنی که قیمت از اینجا بالا رفته و دانه‌ها پایین شده و اینجا عین شکل همون قسم قیمت فعلا مثلا بالا است و دانه‌ها روز به روز کم و کمتر شده است. اگر من نزدیکتر برم اینجا من گپ معاملاتی رو می‌بینید اینجا مثلا که قیمت بوده 85 دلار یک دفعه قیمت 88 دلار باز شده به خاطر کریسمس و این و فلان بسمدان بازار از گپ معاملاتی هم داشته اینجا. اگر اینجا ببینیم در 30 روز گذشته 28,000 دانه بیت کوین از تمام صرافی‌ها برآمده 6,000 دانه بیت کوین و اینجا 4,432 دانه بیت کوین از اینجا بالا اومده. اوکی و اینم در مورد نزدیک دانه‌های بیت کوین هست. اگر به این داخل تحلیل تکنیکال شویم و ببینیم که بیت کوین به کدوم سمت بیت کوینی که برای شما گفتم در ویدیوی قبلی برای شما گفتیم بسیار دوست دارن که از بازار نزولی سود هم ببرن مثلا شورت میخواین بگیرن. اگر شما فکر میکنید که بازار نزولی میشه شما میتونید معاملات شورت بگیرید. لینک های صرافی‌های مختلف هست. اگر شما در اروپا و آمریکا هستین و برای شما دیگه صرافی‌ها اجازه فیوچرز نمیده یا فیس بسیار بلند است پیش شما میگیره لینک صرافی وکس پایین است میتونید که برین ثبت نام بکنین اما با فیس کمتر بتونید که فیوچرز بازی بکنید. صرافی هست که بدون اعراض هویت تا 30 دانه بیت کوین خرید و فروش میتونی و میتونی که ویدرا یا دپوزیت بکنی. کسایی که میفهمن بدون اعراض هویت منظور ما اونا میفهمن که یا اونا میفهمن قدری صرافی را برن از استفاده بکنن خصوصا کسایی در آمریکا و اروپا هستین و میتونین مثلا از استفاده بکنین بدون اعراض هویت پول را وارد بکنین پول خارج بدین. یک دوم کسایی که در افغانستان هستین میخواین که اسپات خیلی فروش کنین صرافی امن‌تر باشه اعراض هویت بتونین و شما رو قبول بکنن پاسپورت افغانی یا تذکره افغانی را میتونین صرافی بایننس استفاده بکنین. لینک از اون در پایین است یعنی که کیو آر کد اسکن بکنین برین داخل صرافی بایننس استفاده بکنین. در افغانستان هستین یا در اروپا کسایی که میخواین با بانک خرید فروش بکنین و پول ارسال دریافت بکنین میتونین که صرافی بایننس استفاده بکنین. در غیر صورت اگه میخواین تنها فیوچرز بازی بکنین صرافی وکس کسایی که حالا میخواین فیس کمتر بدین چون ما میبینیم بسیارا مثلا لورج 10 لورج 20 لورج 100 میگیرن و صرافی‌هایی که اگر کمیشنشون بلند باشه پول بیشتر از اینا میگیره و اینا در کل فایده زیاد داره به صرافی میتونه. ولی اگر شما از وکس استفاده بکنین صرافی بسیار کمتر شما فیس میگیره و برای شما اجازه میده که بدون کدام نمیفهم لیمیت یا کدام محدودیت شما میتونید که ویدرا داشته یا دپوزیت داشته باشین. اگر هر مشکل پیش آمد شما میتونید که در وبسایت ما مراجعه بکنید در بخش تماس با ما نوشته کنید یا آیدی تونه و برای ما بنویسید که مشکل چی است پولتون بند شده چی مشکل پیش آمده ما حتما با تیمشون صحبت میکنیم و به اسرع وقت پولای شما رو آزاد میکنیم. و اینم در مورد ازی بود کسایی که فیوچرز میخوان بازی بکنن بیت کوین در صرافی‌ها گفتم قیمت‌های قبلی که برای شما رسم کشیدیم در ویدیوی قبلی گفتم هنوزم پا برجا است و امروز میخوایم فوکس زیادتر بالای اتریوم داشته باشیم که اتریوم از اینجا بتونه رشد بکنه و به قیمت بالاتر از 5000 دلار آمریکایی در آینده برسد در صورتی که بازار کلاپس نشه جنگ شروع نشه بازار آمریکا به این شکل که است روان باشه یعنی رو بالا بره. به نظر من که موقعیت خوب خرید برای اتریوم آغاز شده و میتونیم ما از این مناطق شروع بکنیم. البته من خودم میگم که از اینجا شروع بکنم و تا اینکه
بخریم اینطوری تا قیمت‌های بلندتر، مثلا حداقل مثلا قیمت‌ها $4000 آمریکایی بفروشم تا $4000 آمریکایی، من چقدر فایده میکنم؟ حالا مثلا ببینید 40% میتونه فایده بکنم. اگر ETH خود بزنم میتونم از اینجا تا اینجا مثلا 65% از پیش فایده بگیرم، 70% با ETH بگیریم از پیشش و اینجا بله میتونم که لانگش بگیرم البته داخل اسپات. و یک چیز متوجه باشین، ببینید اینجا بازار سعودی بود نه، بازار پس دوباره پول بک زد و این پول بک به این معنی است که بازار نزولی میشه. اینجا ببینید بعد از سالها، بعد از ماها که قیمت بود قیمت 4100، قیمت رسید به $1400 آمریکایی. بعد از این روند سعودی، روند نزولی یا مثلا همون پول بک، باز دوباره روند سعودی، باز دوباره روند نزولی پول بک و از اینجا پس دوباره بازار بالا میره، روند سعودی داره و پس دوباره باید پول بک بزنه تا به خاطر از اینکه بتونه قیمت بلند و بلندتر دیگه در آینده ببینه. و به این خاطر همیشه وقت بازار اگر سرخ بود به این معنی نیست که بازار از این قدم سرختر میشه و قیمت از این قدم پایینتر میره و خیلی هم اوضاع داغون میشه، مثلا خراب میشه، یا که دیگه اصلا صفر شد، پودر شد، هیچ چیز دیگه به دست نمیاد. نه خیر، اگه ما شما استراتژی داشته باشیم، آموزش دیده باشیم، برای ما هیچ فرق نمیکنه. هر قیمتی که بیت کوین باشه، ایتریوم باشه، ما اگر بازار نزولی باشه ما میریم داخل صرافی ها مثلا با فیوچرز شورتش میکنیم. اگر هم سعودی باشه میتونیم هم لانگ اونجا بگیریم با درصد مثلا پایین و بالا، یا هم از اسپات استفاده بکنیم. و این چیزایی هست که اگر یک تریدر بفهمه براش خیلی کمک میکنه که از بازار سود بگیره. اگر از این نوع ویدیو خوشتون آمد حتما ویدیو ما رو لایک بکنید و با دوستاتون شریک بسازید، سابسکرایب هم بکنید که ویدیوهای بعدی رو شما حتما ببینید. و ویدیوهای تحلیلی قسمی هست که شما اون ساعتی که آپلود میشه باید ببینید، چون بعدش اگر یک روز دو روز بعد ببینید شاید یا که رفته تی پی خود زده یا که آمده استاپ لاس زده تمام شد رفته دیگه، او مدار اعتبار نیست. پس شب روز خوب بخور داشته باشید. الان نگهدار همه شما، ان شاء الله که جیبتان همیشه وقت پر از پول باشه و صحت کامل داشته باشید.